چقدر جامعه انسانی و اسلامی نیاز به امنیت دارد و نیاز به آرامش دارد. عواملی که میتوانند امنیت و آرامش را به جامعه انسانی و اسلامی هدیه بکنند چه کسانی هستند؟ غیر از علمای ربانی، غیر از طلاب ربانی، غیر از تجار ربانی، غیر از دولتمردان ربانی، غیر از متخصصین ربانی، غیر از مادران موفق و متدینی که فرزندانی را اهدا بکنند به امت اسلامی که اونها سبب آرامش جامعه بشوند. خداوند در آیه از قرآن می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فلیعبدوا رب هذا البیت الذي اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف. خداوند در این سوره دو منت بر انسانها میگذارد. یکی این که اونها را از گرسنگی نجات داد، اطعام داد. دوم این که اونها را از ناامنی و پریشانی و اضطراب و ترس و وحشت نجات داد. گرسنگی را تبدیل به سیری کرد و خوف و تبدیل به امن کرد. ولی قبلش میگه فلیعبدوا رب هذا البیت، پرستش کنید رب این بیت، کعبه معظمه، که پرستش شما صاحب این خانه شما را به امنیت میرساند و گرسنگی و خوف شما را برطرف میکند. خوب دقت بکنید، در این آیه اول گفته گرسنگی، بعد گفته امنیت. انسان گرسنه امنیت ندارد. انسان گرسنه امنیت را از جامعه میگیرد. کاد الفقر ان یکون کفرا، نزدیک است که فقر تبدیل به کفر شود. برادرای بزرگوار و محترم و خواهرای بزرگوار و محترم، پس گرسنگی نه تنها گرسنگی شکم، بلکه گرسنگی روح و روان، بلکه گرسنگی فکر، بلکه گرسنگی جسم، همه این گرسنگی ها سبب می شود که ناامنی در جامعه پیاده بشود. اگر جهل در جامعه حکم فرما باشد، جهل یک گرسنگی است، گرسنگی و تهی بودن مغز از علم هست. مغزی که در اون علم نیست غذای خود را ندارد، در نتیجه گرسنه می شود و دست به هر کاری می زند کسی که جاهل هست. گرسنگی روح بی تقوایی است. تقواست. روح هر انسانی، قالب هر انسانی خداوند با تقوا پایه‌ریزی کرده. معصیت در بدن انسان نمی گنجد و اگر معصیت وارد شد انسان رو به زمین می زند، سیستم انسان رو مختل می کند. هر معصیتی که باشد، کوچک یا بزرگ، روح و روان انسان را خسته می کند. ما تا 20 سال پیش این همه کتاب روانشناسی نداشتیم. الان هر نمایشگاهی که برگزار می شود، همه کتاب‌های روانشناسی، بهترین چیزی که روان انسان را معالجه می کند کلام رب العالمین است. این آیه‌ای که در مقابل همه شما در این پارچه نقش بسته، الا
به ذکر الله تطمئن القلوب. روان انسان یعنی دل انسان، و جز با یاد خدا که قرآن باشد روان انسان درست نمی شود. نیاز به کتاب روانشناسی نیست. اونقدر معصیت و فاصله گرفتن از الله رب العزت و الجلال پریشانی و اضطراب و ناامنی پیاده کرده در جامعه بشری که اگر یک کتاب روانشناسی دیدن راهکار داره میده تو هوا میزنن، با پول هنگفت دارن میخرن، بازم روانشون خسته میشه چون کلام بشر است. در صدر اسلام کسی از جنگ اعصاب رنج نمی برد. در صدر اسلام کسی با ایست قلبی و مغزی از دنیا نرفته. اگر کسی در صدر اسلام کشته شده در جهاد کشته شده. صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم اشباع شده بود روانشان، در نتیجه آرامش پیدا کردند.